این خودرو MG RX-9 هستش که قراره به زودی به صورت وارداتی عرضه بشه. یه موتور 2 لیتری توربو شارژ داره، 239 هسته بخار و 392 نیوتن متر گشتار که گشتار زیادیه و البته گیربکس 9 ساعته خودکار داره. ماشین 4 چرخ محرکه خوشبختانه دیگه، با یه شاسی بلند و کراسور تک‌تف طرف نیستیم و البته رینگ های بزرگ 21 اینچی با تایرهای میشلن خیلی خوبه و ماشین ویل بیسش نزدیک 3 متر 2.9 متر، خیلی زیاده، باعث میشه شما فضای پای عقب خیلی خوبی داشته باشید. طراحی عقبش رو ببینین خیلی یونیکه، چراغ‌های بم پیوسته با گرافیک خیلی خاص و البته خروجی اگزوز دو طرف رو میبینیم. بیایم داخلش هم ببینیم. طراحی داخلی چقدر خوبه، چقدر متفاوته، واقعا باید بگیم MG از اون برندهایی هستش که توی چین داره خیلی بهتر کار میکنه. اینجا چند تا دکمه پیانویی هستش که به صورت خیلی راحتی میتونید ازش استفاده بکنید. یه صفحه نمایش بم پیوسته که یه مقداری هم انحنا داره، 2 تا جا برای موبایل هستش و اینجا همه چرم و اینجا میبینید 2 تا جای کاپ هولدر هم هستش. با این اهرم میتونید حالتهای رانندگی رو تغییر بدین و البته صف پانورامای 2 تیکه که خب جلوش هم باز میشه و روکش چرمی صندلی‌ها. طراحیش رو باید بگم واقعا دوست دارم، خیلی هم کیفیتش خوبه نسبت به چینی‌های دیگه و هم طراحی خوبی داره. ببینیم چه زمانی بازار میاد و اصلا بازخورد بازار به همچین ماشینی چیه.